Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Example number 4. Journalize the following transaction in the book of Cardone University for March 2019. So I have written this one. Next one is good purchase in the form of cash. 10,000 and credit. 20,000. What is it? امدفع جنس خریداری شده مگر به یک شکل خریداری نشده به دو شکل خریداری شده. Part of the good is purchased on cash basis as well as part of the good is purchased on credit basis. اگر به این ترتیب باشه اول چون گفته شده در اینجا که پرچیز شد. صحیح سمی کمی گفت پرچیز؟ یک اکاونت خو میگیرم برچی؟ برای پرچیز. پرچیز. دوم، با کدام اشکال خریداری شده؟ به شکل کش. با کدام اشکالی که خریداری شده؟ امو شکل چی میگیرم؟ نوش نمیگیرم. به شکل کش میم خریداری شده؟ دیگه با کدام شکل خریداری شده؟ به شکل کردیت اور اکاونت؟ اکاونت. ایرم چی میکنم ریکارد. بر شکلی که خریداری شده بود به اون شکل هم میتونیم چی بکنیم اینجا ریکارد بکنیم. چرا؟ یک قسمت گودز با کش خریداری شده یک قسمت گودز با کردیت. اردویش ما چی میکنم اینجا ریکارد میکنم. پرچیز بیلونگ تو اکسپنسز، کش بیلونگ تو اسید، اند اکاونت پیبل بیلونگ تو وات؟ بیلونگ تو لایبیلیتی. اکسپنسز اینکریز، اند اکسپنسز اینکریز. پرچیز یک باعث میشه اکسپنس اینکریز شه. اکسپنس اینکریز شه چی میشه؟ دبت میشه. خیلی ببینی شه. مگر در مقابل کش ما چی میشه؟ کم میشه. کش رو کم میشه وقتی خریداری میکنی. کم شود اینجا چی میشه؟ به جای کردت چه؟ دبت چه؟ کردت میشه. دیکریز باشه. هیچ اینکریز نمیشه چی میشه؟ دیکریز. چرا دیکریز میشه؟ به خاطر دیگه که شما پیسه رو میتین جنس خریداری میکنین. پیسه بده پیسه چی میشه؟ کم میشه. مگر لایبیلیتی در مقابل چی میشه؟ اضافه میشه. اینکریز ان لایبیلیتی از کال بود کردت. بعد در اینجا در حقیقت یک اکاونت دبت شد دو اکاونت یک اکاونت کردت دبت شد دو اکاونت چی شد کردت شد اکاونت هایت اینجا ریکارد میکنیم کلوم اکاونت که دبت شده ریکارد شد بی ریکاردت فرست تو وات اکاونت تو کش اکاونت اند تو وات اکاونت تو اکاونت پیبل در مقابل پرچیز مجموعش نشته میکنیم 20 سی 20 ده سی ایبل مگر در مقابل کش اکاونت یا اکاونت پیبل چیزی که در اینجا خریداری شده چقدر با کش خریداری شده؟ $10 ریکارد چقدر با کردت خریداری شده؟ $20 میتونی چی بکنی؟ ریکارد و از بینی ترتیب میتونی چی بکنی؟ ریکارد تاریخ دو Goods sold in the form of cash $30,000 credit $25,000 با کدام اشکال چی شده؟ خرید و فروش شده با اشکالی که خرید و فروش شده اینجا چی کنی؟ قیمت ها اول خو فروش شده میگم sales account one account is for sales second account it is sold on what it is sold on cash and second one it is sold on account receivable it is account receivable sales belong to revenue cash is belong to asset and account receivable is also belong to what asset سه account چی شد اینجا ایجاد شد جنس فروخته شده هم با پول و نقد هم با چی فقط وقتی که فروش میکنین تعداد طبیعی است که revenue ما چی میشه اضافه میشه increase in revenue خودش چیست؟ خودش کردت رسد در مقابل cash وقتی فروشات میکنین تعداد چی میشه؟ اضافه میشه تعدادش اضافه شد چی میشه؟ دبت میشه و در مقابل account receivable تانم اضافه میشه account receivable اضافه شد تعداد زیان یام چی میشه؟ دبت میشه و دو account ما در اینجا شده دبت و یک account ما شده چی؟ کردت اول account های دبت تانا چی کنه؟ record which date? second one so first we have to record کش اکاونت فرق نمیکنه اول کش ریکارد میکنی یا اکاونت ریسیبل نوشته میکنی اکاونت ریسیبل and two what account two sales account قیمت ها رو نوشته کنیم how much is sold on cash 30,000 how much is sold on credit 25,000 on the other side پرسکو مجموعش چند میشه 55,000 55,000 پر بردی چی میکنه ما؟ ریکارد پس با اینی ترتیب میتونی چی بکنیم؟ ریکارد Transaction 4 Cash paid to the above creditor 15,000 for full settlement این ازمی آدمه که قبلا ما ازش جنس خریداری کرده بودیم چند خریداری کردیم؟ 30,000 خریداری کردیم منتها 20,000 ما قزار بودیم ازش نه؟ 10,000 اگه با پول نخریدیم چند قرض خریدیم ازش؟ تنها 20,000 پر قرض خریدیم این حالا ما در مقابل از 20,000 ما چند میپردادیم برش؟ در مقابل 20,000 ما 15,000 روپا میپردادیم آتا که 15 بپردادی به ایمانه که 5,000 روپا شما دنیا چی میگیره؟
دسکاونت دریافت میکنم. درست است؟ پس سه اکانت رو اینجا ما دریافت میکنم، سه اکانت رو نشته میکنم. اول اکانت رو میگیرم که اکانت اکانت پیبل، چرا میخوایم قرض نفر پرداخته شد؟ دوم اکانت پول است که میپردازم. و سیمین اکانت کدام اکانت است؟ اکانت است که دسکاونت دریافت میکنم، دسکاونت ریسیفت. درست است؟ سه اکانت چی شده جاچه؟ Account payable is belong to liability, cash is belong to asset, what discount received is belong to it, belong to revenue. سه اکانت داشتی میکنم ایجاد میکنم. حالا ما قرضای از یه نفرم میپردازم. گفته cash paid تو در بف کرده دار. وقتی قرضا رو بپردازی liability چی میشه؟ Decrease میشه. درست هست؟ Decrease. Decrease the liability خودش چی هسته؟ خودش دبته. یه اکانت چی شد؟ دبته. در مقابل وقتی که قرضا رو میپردازی توسط پول میپردازی دیگه نه خیلی پول پرداخته میشه، پولتون چی میشه؟ پولتون کم میشه. Decrease in cash is called what? Credit. But on the other side, discount received is revenue. هرچی که discount دریافت بکنی discount چی میشه؟ Revenue اضافه میشه. Revenue اضافه شد چی میشه؟ Credit. پس در حقیقت دو اکانتم credit شد، یک اکانتم چی شد؟ Debit شد. اینجا ریکاردش میکنم تاریخ 4 اکانت که دبیت میشه اول ریکارد کن. اکانت پیبل تو پوچ اکانت تو کش اکانت از ویل از تو پوچ اکانت تو تو دسکانت ریسیفت. پس دو اکانت ریکارد میگرم. مجموعی قرض یه آدم سرمت چند بود؟ مجموعی قرض یه آدم چند بود؟ 20,000. یه چی گو؟ ریکارد کن. چند پول ما برش پرداختیم؟ ما برش چند دلار؟ 15,000 پرداختیم. چند دسکاونت دریافت کردیم؟ 5,000. این را شما چی کنید؟ به این ترتیب میتونید که ریکارد کنید. پس به این ترتیب 5,000 پا دسکاونت شد، دیگهش منطق برای آدم. درست است؟ این را باندازش. بیاین در تاریخ 4. گفته cash received from the above debtor 20,000 for full settlement. اگر فکرت باشه ما در این تاریخ به یک جنس به آدم به قرض چی کرده بودم؟ فروخته بودم. چند فروخته بودم برش؟ 25,000 پا فروخته بودم. از 25,000 پا میگه 20,000 پا ما حالا چی میکنیم؟ دریافت میکنیم. 20,000 که دریافت میکنیم به این مونه که 5,000 پا ما با این آدم چی میتونم؟ دسکاونت میتونم. یک دو برش دسکاونت میتونی سه اکانت باز اینجا چی میشه؟ نه. یک اکانتت اکانت ریسیویبل میشه. چرا که قرضای تو چی میشه؟ خلاص میشه. دوم در مقابل پول. و سوم در مقابلش بازم دسکاونت. مگر این دفعه discount allowed. Why? Because this time you allowed discount for the customers. So account receivable is asset, cash is also asset, but discount received this, or discount allowed this, discount allowed this expenses. درست است؟ در account چی میکنی؟ پولی تا از یه آدم دریافت میکنی. وقتی پولی تا دریافت میکنی قرضات سرش دیگه چی میشه؟ سرت کم میشه. مگر پول خودت چی میشه؟ اضافه میشه. درست است؟ چونو؟ میری پولت ازش میگیری قرض ارزو کم میشه مگر پول پیش تو چی میشه اضافه میشه هرچی که دسکاونت بتی دسکاونت چی اضافه مصرف اضافه میشه میشه نمیشه پس ای دیکریز شد دیکریز در اصد خودش یاد کردت است دیکریز در اصد دیگه انکریز در اصد دیگه دبت است و the last one increase in the expenses is also called دبت بعد دو تا اکانتم دبت شد یک دو تا اکانتم چی شده کرده شده تاریخ چند است تاریخ 4 دیگه چی میکنیم ریکارد میکنیم اکانت هایی که دیسکاونت شده دبت شده اول ریکارد شد کاش اکانت دیگه کدام اکانت دیسکاونت ریسیوید اکانت بوت تو وات اکانت تو اکانت ریسیوید قیمتا رو چی کنی ریکارد دسکاونت کش چه مقدار کش دریافت کردم 20,000 پا کش چی کنه میره دریافت کنه خیلی بیره چه مقدار دسکاونت خیلی ای آدم دادم 5,000 دسکاونت دادم شد درست اصلا پول چند بود مجموعش 25,000 اصلا پول 25,000 در مقابل نوت اکان ریسیبل هفته ریکارد but how much we received 20 how much we discount and this much right in this way you can record in the book of account یه رو کلوز میکنیم از اینجا گیرم میگم از جبه که جای چیشم آزاد چه میرم طرف ترانزکشن تاریخ 10 یکان گپک های استثنایی از این بباد بردان میاید درست است گفته good distributed as free sample اگر good distributed as free sample
اگر کدام وقت سمپل میشه جورنال انتریش به اینی ترتیبه دوستا، درست است؟ پس شما باید چی بکنه ایره؟ ریکارد کنه. چطور ریکارد میکنیم؟ اگر گود منیس یک سمپل و جای روان میشه اکانت هایی که ریکارد میشه ایره منیس بیخی استاندارد ورقه بکنیم. ادورتایزمنت اکانت چون بخاطر ادورتایزمنت میشه، نه سمپل هم بخاطر ادورتایزمنت است. تو پرچیس اکانت یا تو استاک، تو استاک. سرا ای به ای ترتیب ما چوری ریکارد میکنیم؟ وقتی که جنس ها را از گودام میبری، مواد را میبری به خاطر سمپل تقسیم میکنی، اونو میگه به خاطر سمپل تقسیم میکنی، اکانت که دبت میشه ادورتایزمنت اکانت است. مگر در مقابل اکانت کردت میشه. اگر از جنس های نو برده بودی پرچیز اکانت بگی، اگر جنس های سابقه برده بودی کدام اکانت بگی؟ استاک اکانت بگی. درست است؟ جنس های سابقه به این معنی که مالای گودام اگر به خاطر سمپل برده بودی با دو صورت نشته که ادورتایزمنت اکانت تو استاک اکانت، اگر نه که باز از جنس های نو برده بودی با نشته که ادورتایزمنت اکانت تو بچ اکانت تو پرچیز اکانت. من این نگاه پکار مستقیم از استاندارد میگیرم، شما ایره تشویش نکنید که از کجا شد. اگر میخواین بازم میتونیم چی بکنیم؟ پیدا بکنیم. یک اکانت و ادورتایزمنت مه، دوم چی مه؟ چون ادورتایزمنت دیگه خودت نیست باز کنفیوز میشین، درست؟ مجبور تو سمپل اکانت بگیری. ادورتایزمنت یک اکانت مصرف است. مصرف هرچی بالا میشه چی میشه؟ دبت میشه. پرچیز تعدادش اینجا کم میشه، به خاطر چی میشه؟ کردت میشه. ایره به می ترتیب چی کنین؟ استاندارد یاد بگیرین. تاریخ چند است؟ دیت 10. اکانت که دبت میشه ادورتایزمنت اکانت تو which account to purchase account. درست است؟ ما پرچیز میگیرم چون که دوری مثال دوباره استاک دوباره گدام معلومات داده نشده، پس که داده نشده مستقیم تو کدام اکانت میگیرم؟ تو پرچیز اکانت. how much was the amount؟ amount was 2000. ایرم چی میکنیم؟ ریکارد میکنیم. پس چی شد؟ ریکارد شد. یک حالت دیگهش goods were drawn by owner for his personal purpose. اگر اونر می از بزنس یک چیز به خاطر مسائل شخصی خود چی میکنه؟ ودرا میکنه. اگر پول ودرا کرد، سعی که اگر پول ودرا کرد به اون صورت می تو نشته میکنم، نشته میکنم که cash account sorry اگر پول ودرا کرد نشته میکنم که drawing account to cash account، چون پول چی میشه؟ برده میشه. اگر اینه که اونر آمد از بزنس جنس برد، یعنی جنس برد، پول نبرد، چی برد؟ جنس برد. در اون صورت نشته میکنم که drawing account to باز اون صورت باز یا purchase account نشته میکنم یا کدام account نشته میکنم یا که stock account نشته میکنم. اینی چی دیگه در قسمت دو بالا بوده ای پایین چی میشه نشته میشه. اینجا اونر چی برده؟ اگر اونر از بانک پیسه برد به طور مثال از بانک account چی میکنه؟ پیسه میبره. نشته میکنم drawing account to کدام account؟ to bank account. پس به این ترتیب همیشه اگر اونر جنس برد drawing account to stock account or purchase account. If owner withdraw cash, drawing account to cash account. If owner take from bank account, drawing to cash. اینجا کدام میشه؟ owner withdrawn for his personal use. Or goods withdrawn by owner for personal use. Well, like goods withdrawn by owner for personal use, اینمی فرمت چیست؟ قابل قبول است. این استاندارد کاست که یارا پیشتان چی بکنن؟ شما میخید مغزتان بشانند. درست است؟ پس ایره ما چی میکنم؟ ریکارد میکنم. چطور ریکاردش میکنم؟ میگم drawing account sorry drawing account to which account to purchase account. پر drawing to purchase میگیرم. قیمتش چند است؟ $3. قیمتش چند میگیرم؟ $3. $3 پر برش ریکارد میکنم. پس به اینی ترتیب یه چی میکنیم ما؟ ریکارد میکنیم drawing account to purchase account. میریم تاریخ 14. good lost by theft, accident or fire amount 20,000. قیمتش چند است؟ $20,000. out of which 15,000 is recovered from the insurance company. اگر به این ترتیب goods lost میشه و insurance company که بود بعدا ما دیگه مثالش رو میخونیم که کل پیسه را میده، کم پیسه را میده، نصف پیسه را میده، که در اینجا وطن مثال $15 $20 مصرف شده، $15 پا چی داده؟ بر ما لاس داده. درست است؟ اگر این ترتیب میشه در اینجا دو اکانت میایه. یک اکانت ما مستقیم اکانت لاس میگیریم در اینجا که وطن مثال نشته میکنیم که
lost by fire. بعد تعمل مثال fire such a case. درسته؟ lost by fire. فکر کو اینمی lost by fire است. هر چقدر که lost شده بود ایره میگیری. تو ایره تو کدام اکانت میگیری؟ تو اکانت پرچیز میگیری یا تو اکانت استاک میگیری؟ درسته؟ قیمت انشتاک هر چیزی که هست. یکی دو در اینمی تاریخ 14 یک اکانت دیگر هم در اینجا میگیریم او اکانت کدام اکانت هست. چی مقدار پول از انشورنس کمپانی دوباره چی میشه پس برای ما بعد از میاد؟ چند بعد از میاد؟ 15,000 اکانتی که بعد از میاد کش اکانت در مقابلش اکانتی که نشته میکنیم انشورنس کلیم. انشورنس کلیم این حال شما ایره چی کنن ریکارد کنیم؟ اولا چقدر لاس شده؟ 20,000 روپا چی شده؟ لاس شده او طرف ریکارد که 20,000 روپا با اکسپنس شده 20,000 بیا پس دهی پایین به اکانت کش چی مقدار کش دریافت شده؟ 15,000 روپا کش چی شده؟ دریافت شده این مقدار انشورنس کمپانی چی کده برای ما؟ برای ما پرداخت این اول چی ده که لاس شد؟ لاس اکانت تو پرچیز چی ده که بعد سمت کش اکانت تو؟ انشورنس کلیم پس به این ترتیب میتونی ری چی بکنیم؟ ریکارد آخریش یست got distributed for charitable purpose if got is distributed for charitable purpose this is a journal entry I am going to record it directly here itself right how you can record it this is the entry donation account which account donation account to which account to purchase your stock account بس این چیده که ریکارد میکنیم یه بادم چی میشه ریکارد میشه قیمت چیده که از ریکارد کنیم 4,000 به اینجا ریکارد میکنیم او طرف هم 4,000 هم میتونیم چی بکنیم ریکارد بعد به این ترتیب جورنال انتری رو مثال 4 هم پانستیم چی بکنیم